در شهر مزین به نام امام علی علیه السلام حیدرآباد موزه‌ای بی‌نظیر وجود دارد به اسم سالار جنگ، موزه‌ای که حاصل تلاش سه نسل موسوم به همین نام است. ایده شکل‌گیری این موزه را وزیر اعظم شاه نظام یعنی سالار جنگ با اشیایی که جمع کرده بود عملی کرد و دو سال پس از فوت نوه او در سال 1095 موزه عمومی را جواهر لال نهرو نخست وزیر فقید افتتاح کرد. سالار جنگ که نخستین موزه جهان با بیشترین اشیای جمع‌آوری شده به دست یک نفر شناخته می شود، آثار بی‌نظیر بیش از 40 کشور جهان از جمله 50,000 کتاب و 8,000 نسخه خطی نفیس به زبان‌های فارسی، عربی و اردو را در خود جای داده است. چون تاریخ این شهر مربوط به ایران و اسلام می باشد و تا زمان استقلال هند اینجا حکومت مسلمان‌ها و حکومت اسلامی بوده، لذا تمام این غرفه‌ای که اینجا هستش شما یه آثار ایرانی و اسلامی میتونید مشاهده کنید. یه گالری ایران سے تعلق رکھتی ہے. در گالری ایران فرش‌های زربافت و نقره بافت قرن 18 کاشان، خراسان و اردبیل با تصاویر شکارگاه و اشعار حافظ وجود دارد. همینطور آینه ناصرالدین شاه قاجار و ظروف زیادی از ایران در اینجا نگهداری می‌شود. دست نوشته گزیده‌ای از کتب پزشکی و گزیده‌های از سروده‌های 16 شاعر پارسی سرا، چون قدیمی‌ترین نسخه خطی دیوان حافظ، از دیگر دارایی‌های ارزشمند سالار جنگ است. نفحات الانس ہے اور یہ جو ہے کلیات ابن یمین، بوستان سعدی، روضة الشهدا، کامل التعبیر، نعمت العلوم و سفینة الاولیاء، همگی آثار فارسی و نفیس موزه سالار جنگ به شمار می روند. قدیمی ترین نسخه‌ای که در اینجا هستش قرآنیه که متعلق به قرن سوم هجری هستش و بر روی پوست آهو نوشته شده. اشعار امیرالمؤمنین متعلق به قرن هفتم هستش که از یکی از نفائس این مجموعه. سومین موزه بزرگ شبه قاره روزانه پذیرای بازدیدکنندگان داخلی و خارجی بسیاری است که از این رهگذر با تاریخ و فرهنگ کهن ایران و اسلام عزیز آشنا می‌شوند. علیرضا باهی، خبرنگار اعزامی صدا و سیمای جمهوری اسلامی ایران، حیدرآباد.